طعم تلخ زندگی گاهی دوچندان می شود. آدم ز دست خودش گاهی گریزان می شود. بر روی لبانش خنده می دوزد ولی دل شاد نیست. زیر بار غصه ها ناچار خندان می شود. ضربه ها و زخم های دشمنان دردش کم است. آدمی از ضربه های دوست نالان می شود. معنی زندان ترکیب اتاق و میله نیست. گاه آزادی خودش هم مثل زندان می شود. وای بر روزی که شاعر خسته و غمگین شود. آخر هر مصرع و هر واژه سخت گریان می شود.